قبل از اینکه هر کاری بکنیم همین الان ازتون میخوام یه لحظه دست نگه دارید. به پایین نگاه کنید. زیر پاتون رو ببینید. اون آبی بیکران، اون خونه است، جایی که تمام کسایی که دوستشون دارید، تمام خاطراتتون و تمام تاریخ بشر اونجا اتفاق افتاده. ما الان در مدار زمین هستیم. حسش میکنید این آرامش عجیب قبل طوفان رو؟ این ویدیو یه ویدیوی معمولی نیست. شما الان توی یه فضاپیما نشستید که سقف و دیوار نداره. میخوام قشنگ سرتون رو بچرخونید سمت راست، چپ، بالا. اون سیاهی مطلق رو میبینید؟ اونجا مقصد ماست. خب کمربنداتون رو محکم کنید. ما داریم از گرانش زمین فرار میکنیم. سرعت ما الان داره به شدت زیاد میشه. به عقب نگاه کنید. زمین داره کوچیک و کوچیک‌تر میشه. خیلی آرزو داشتن این منظره رو ببینن و هیچ وقت نتونستن. اما شما الان اینجایید. اون نقطه سفید و درخشان رو اون گوشه میبینید؟ ماه. تنها جایی که انسان تونسته پاش رو روش بذاره. ولی ما قرار نیست اونجا توقف کنیم. ماه برای ما فقط یه ایستگاه بین راهیه. مقصد ما جاییه که نور هم هزاران سال طول میکشه تا بهش برسه. ببینید زمین چقدر سریع داره دور میشه. شبیه یه تیله آبی شیشه‌ای شده که توی تاریکی مطلق معلقه. اینجا توی خلأ سکوت مطلقه. میخوام برای چند لحظه ساکت شم تا فقط به صدای فضا گوش بدید و این منظره رو نفس بکشید. فقط نگاه کنید. ترسناکه نه؟ اینکه بدونیم چقدر تنهاییم. ولی ما توی این سفر تنها نیستیم. ما یه راهنما داریم. یه چشم طلایی که اون جلوتر منتظر ماست. به نقطه لاگرانژی 2 خوش اومدید. 1.5 میلیون کیلومتر دورتر از زمین. اونهاش شاهکار مهندسی بشر. تلسکوپ فضایی جیمز وب. خوب بهش نگاه کنید. این آینه های طلایی رو میبینید؟ اینا معمولی نیستن. اینا مثل ماشین زمان عمل میکنن. جیمز وب نور رو نمیبینه، اون گرما رو میبینه. اون چیزایی رو میبینه که چشمهای من و شما قادر به دیدنش نیست. اون میتونه از دل غبارهای کیهانی رد بشه و لحظه تولد اولین ستاره های جهان رو ببینه. ما قراره سوار این آینه ها بشیم. حالا وقتشه که با خونه خداحافظی کنید. اگر برگردید و پشت سرتون رو نگاه کنید، زمین رو دیگه به سختی میتونید تشخیص بدید. اون نقطه کوچیک دیگه نمیتونه از ما محافظت کنه. از این لحظه به بعد ما وارد قلمروی ناشناخته ها میشیم. جایی که هیوله ها زندگی میکنن، سیاهچاله ها، ستون های آفرینش و شاید موجوداتی که دارن به ما نگاه میکنن. من مختصات اولین مقصد رو به سیستم دادم. جیمز وب آماده است. شما آماده اید؟ نفساتون رو حبس کنید. سفر ما به اعماق راه شیری درست از همین لحظه شروع میشه. خب یکم ترمز بگیریم. به محله غول‌ها خوش اومدید. چیزی که روبروتون میبینید پادشاه منظومه شمسیه. مشتری. میدونستید جیمز وب با اون نگاه تیزبینش که تا اعماق کیهان میره برگشت و یه نگاه هم به این همسایه قدیمی انداخت و چیزایی دید که شوکه کننده بود. الان داریم با سرعت 50,000 کیلومتر بر ساعت بهش نزدیک میشیم. میخوام خوب به ابهتش نگاه کنید. میدونید اگر مشتری تو خالی بود چند تا کره زمین توش جا میشد؟ 1300 تا. یعنی تمام تاریخ بشر، تمام جنگ ها، تمام خشکی ها و دریاها 1300 بار توی این توپ گازی جا میشه. حالا بیایید بریم به جایی که جیمز وب عاشقشه. بریم بالای سر مشتری. سرتون رو بگیرید بالا یا اگر دوست دارید بچرخید و بالا رو نگاه کنید. اون نورهای بنفش و نئونی رو میبینید که دارن میرقصن؟ اینها شفقهای قطبی مشتری هستن. درست مثل شفقهای قطبی زمین، اما هزاران برابر قوی‌تر و مرگبارتر. جیمز وب تونست این نورها رو با وضوحی ببینه که قبلا ندیده بودیم. و حالا یه چیز عجیب‌تر. خیلی با دقت نگاه کنید. دور کمر مشتری رو ببینید. میبینیدش؟ یه حلقه خیلی خیلی کمرنگ و نازک. اکثر مردم فکر میکنن فقط زحل حلقه داره. اما جیمز وب حلقه های نامرئی مشتری رو هم بهمون نشون داد. حلقه هایی که از غبار شهاب سنگ های خرد شده ساخته شدن.
ما الان داریم از وسط این حلقه ها رد میشیم. دستتون رو دراز کنید، شاید بتونید لمسش کنید. و این هم امضای مشتری، لکه سرخ بزرگ. بچرخید سمت راست تا کامل ببینیدش. این یه طوفانه، یه گردباد که بیشتر از 300 ساله داره میچرخه. سرعت باد اینجا 600 کیلومتر بر ساعته. هیچ چیزی توی این طوفان زنده نمیمونه. فقط برای اینکه بترسید میگم، این لکه قرمز به تنهایی 3 تا کره زمین رو تو خودش میبلعه. تصور کنید 3 تا زمین که دارن توی این گردباد له میشن. صدای این طوفان رو میشنوید؟ این صدای خشم طبیعته. خب به نظر میرسه مشتری جای موندن نیست، گازیه، طوفانیه و تشعشعاتش آدم رو پودر میکنه. اما یکی از بچه‌هاش داستانش فرق میکنه. اون گوی سفید و یخی رو اون پایین میبینید؟ اسمش اروپاست. به نظر یه دنیای مرده و یخ زده میاد، نه؟ اشتباه نکنید. ناسا و جیمز وب معتقدن اینجا محتمل ترین جا برای پیدا کردن حیات توی سامانه خورشیدیه. بیایید فرود بیایم. به سطح اروپا خوش اومدید. دما منفی 160 درجه. اما راز اروپا زیر پاتونه. همینجا که ایستادید، زیر این لایه ضخیم یخ یه اقیانوس عظیم آب شور وجود داره. یه اقیانوس واقعی که عمقش شاید 100 کیلومتر باشه. 2 برابر عمیق‌تر از اقیانوس‌های زمین. حالا میخوام یه لحظه به این منظره خیره بشیم. بالا سرتون مشتری رو ببینید که مثل یه نگهبان غول‌پیکر داره نگاهتون میکنه و زیر پاتون توی اون اقیانوس تاریک دانشمندان میگن ممکنه اون پایین موجوداتی باشن که دور دهانه‌های آتشفشانی کف اقیانوس زندگی میکنن. درست مثل اعماق اقیانوس‌های زمین. حالا سوال من از شما اینه: اگه ناسا فردا اعلام کنه که زیر یخ‌های اروپا ماهی‌های فضایی یا حتی باکتری پیدا کرده، دیدگاه شما نسبت به جهان عوض میشه یا براتون فرقی نداره؟ این سوالیه که خواب رو از چشم خیلی از اخترشناسا گرفته. توی کامنت ها برام بنویسید. اگر بفهمیم تنها نیستیم، خوشحال میشید یا میترسید؟ خب وقت رفتنه. حیات خلوت رو دیدیم. حالا وقتشه کمربندها رو سفت‌تر کنید، چون قراره یه پرش بلند داشته باشیم. از فاصله چند دقیقه نوری به فاصله 7600 سال نوری به سمت صخره‌های کیهانی بریم. خب رفقا، با مشتری خداحافظی کردید؟ چون جایی که الان داریم میریم مشتری توش گم میشه. ما داریم منظومه شمسی رو ترک میکنیم. داریم وارد فضای میان ستاره‌ای میشیم. مقصد بعدی ما 7600 سال نوری دورتر از زمین، یعنی نوری که الان از اونجا میبینیم زمانی ساطع شده که روی زمین هنوز اهرام مصر ساخته نشده بودن. آماده اید برای ترمز؟ 3، 2، 1. رسیدیم. به صحابی کارینا خوش اومدید. نفساتون بند اومد؟ حق دارید. این منظره‌ای که جلوتون میبینید همون چیزیه که ناسا بهش میگه صخره‌های کیهانی. ولی بذارید یه راز رو بهتون بگم. اینا کوه و صخره نیستن. اگه سعی کنید روشون فرود بیایید، از توشون رد میشید. اینها دیواره‌های عظیمی از گاز و غبارن. اینجا زایشگاه ستاره هاست، کارخونه تولید خورشید. بیایید یکم بریم نزدیکتر. میخوام به سمت راست نگاه کنید. اون قله‌های بلند رو میبینید؟ فکر میکنید ارتفاعشون چقدره؟ اندازه اورست؟ اندازه کل زمین؟ نه. بعضی از این ستون‌هایی که میبینید 7 سال نوری ارتفاعشونه. یعنی اگر با هواپیما بخواید از پایین تا نوک قله‌اش برید، میلیون‌ها سال طول میکشه. جیمز وب عاشق اینجاست. میدونید چرا؟ چون قبل از جیمز وب ما نمیتونستیم توی این گرد و خاک رو ببینیم. هابل فقط دود میدید. اما جیمز وب با چشمای مادون قرمزش میتونه ببینه اون تو چه خبره. بیایید دل رو بزنیم به دریا. میخوام ببرمتون داخل. نترسید. این ابرها داغ نیستن. اتفاقاً خیلی هم سردن. حالا خوب اطراف رو نگاه کنید. بالا، پایین، پشت سرتون. این نقاط قرمز و درخشانی که لابلای ابرها هستن رو میبینید؟
اینا ستاره‌های نوزادن. اینا خورشیدایی هستن که هنوز کامل متولد نشدن. دارن از گرد و غبار تغذیه میکنن تا بزرگ بشن. تلسکوپ فضایی جیمز وب اولین تلسکوپی بود که تونست این بچه ستاره ها رو ببینه. تصورشو بکنید، هر کدوم از این نقاط ریز شاید روزی منظومه شمسی خودشون رو بسازن. شاید میلیاردها سال دیگه یه موجود هوشمند روی سیاره‌ای دور یکی از این ستاره ها بشینه و به جایی که ما اومدیم نگاه کنه. حالا سرتون رو بگیرید بالا. اون ستاره های آبی وحشتناک پرنور رو میبینید؟ اینا ستاره های غول‌پیکر و جوانی هستن که تازه روشن شدن. میدونید چرا شکل این سحابی مثل کوه شده؟ چون این ستاره ها دارن بادهای قدرتمند و اشعه های فرابنفش شلیک میکنن به سمت پایین. اونا دارن این ابرها رو میتراشن. درست مثل بادی که تپه‌های شنی رو شکل میده. اینجا یه جنگ واقعی برپاست. جنگ بین جاذبه که میخواد ستاره بسازه و تابش که میخواد همه چی رو نابود کنه و ما با این ویدیوی 360 درجه درست وسط میدون جنگیم. خیره کننده است نه؟ آدم وقتی این عظمت رو میبینه مشکلات روزمره‌اش روی زمین چقدر بی‌اهمیت به نظر میاد. ترافیک، قصد، دعواهای سیاسی، اینجا فقط تولد و مرگ ستاره هاست که اهمیت داره. میخوام همین الان یه چیزی رو برام کامنت کنید. به نظرتون این منظر ترسناکه یا آرامش بخش؟ خیلی‌ها میگن این حجم از بزرگی جهان افسرده‌شون میکنه. ولی بعضیا میگن بهشون حس آزادی میده. شما جزو کدوم دسته اید؟ استراحت کافیه. مقصد بعدی ما جاییه که شاید معروف ترین عکس کل تاریخ نجوم باشه. ستونهای آفرینش. جایی که قراره مفهوم زمان رو براتون به هم بریزم. بزن بریم. نفس عمیق بکشید. جایی که الان رسیدیم برای همه شما آشناست. حتی اگر اسمش رو ندونید، عکسش رو روی جلد کتاب‌ها، پس زمینه گوشی‌ها و حتی تیشرت‌ها دیدید. به سحابی عقاب خوش اومدید. اما ما با کل سحابی کاری نداریم. ما دنبال اون 3 انگشت معروف میگردیم. اونهاش ستونهای آفرینش. شاید بپرسید چرا بهش میگن آفرینش؟ چون اینجا رحم کیهانه. جایی که ستاره ها نطفه میبندن. توی این شبیه ساز ما این شانس رو داریم که کاری بکنیم که هیچ تلسکوپی نمیتونه. ما میتونیم دورش بچرخیم. خوب به این ستونها نگاه کنید. سالها تلسکوپ هابل اینا رو به ما نشون میداد. مثل 3 برج سنگی و تیره که هیچ نوری ازشون رد نمیشه. مرموز و ترسناک. همه فکر میکردن داخل این ستونها تاریکی مطلقه. اما 25 دسامبر 2021 وقتی جیمز وب پرتاب شد همه چیز تغییر کرد. جیمز وب عینک فروسرخش رو زد و دوباره به اینجا نگاه کرد. آماده اید ببینید وب چی دید؟ 3 2 1. اینجا هزاران هزار ستاره قرمز و درخشان رو میشه دید. اون ستونهای سنگی و مرده ناگهان زنده شدن. انگار پرده ها رو کنار زدیم. تمام این نقاط سرخی که الان دارید داخل غبار میبینید ستاره هایی هستن که هابل نمیتونست ببینه. جیمز به ما نشون داد که این ستونها تو خالی نیستند. اینها پر از زندگی هستند. بیایید یکم مقیاس رو درک کنیم چون توی ویدیو همه چی کوچیک به نظر میرسه. الان داریم از پای ستون اول میریم بالا. فکر میکنید طول این ستون چقدره؟ اگر سوار سریع‌ترین جت جنگنده روی زمین بشید و بخواید از پایین این ستون تا نوکش پرواز کنید، میدونید چقدر طول میکشه؟ بیشتر از 5 میلیون سال. درست شنیدید. 5 میلیون سال پرواز مداوم. طول این ستون 4 سال نوریه. یعنی فاصله خورشید ما تا نزدیکترین ستاره همسایه. توی همین یه دونه ستون این فاصله جا میشه. حالا به بالا نگاه کنید. اون نوک انگشت مانند رو میبینید که داره میدرخشه؟ اونجا یه ستاره غول‌پیکر داره متولد میشه و با فشار گازهاش داره نوک ستون رو منفجر میکنه. اما یه چیز غم انگیز درباره این ستون وجود داره. ما داریم به گذشته نگاه میکنیم. این سحابی 6500 سال نوری از ما دوره. یعنی نوری که الان دارید میبینید وقتی راه افتاده که روی زمین هنوز تمدن‌ها شکل نگرفته بودن. بعضی از دانشمندان یه نظریه ترسناک داشتن. اونا میگفتن یه ابرنواختر یعنی انفجار ستاره‌ای هزاران سال پیش منفجر شد و موج انفجارش این ستون‌ها رو نابود کرده. یعنی چی؟
یعنی این ستونهایی که الان دارید با لذت تماشاشون میکنید ممکنه الان که داریم با هم حرف میزنیم اصلا وجود نداشته باشن. شاید پودر شده باشن ولی چون نورش هنوز به ما نرسیده ما داریم روح این ستونها رو میبینیم. تصویر زنده ای از مرده ها. البته داده های جیمز وب میگه شاید هنوز زنده باشن ولی این واقعیت رو عوض نمیکنه که ما همیشه در حال تماشای تاریخیم، نه زمان حال. ستونهای آفرینش، جایی که ستاره ها متولد میشن. ولی جهان فقط جای تولد نیست. هر جا نوری هست یه سایه هم هست. ما زیبایی ها رو دیدیم، رنگ ها رو دیدیم، تولد رو دیدیم. حالا وقتشه بریم سراغ روی دیگه یه سکه. جایی که نور به دام میافته، جایی که زمان متوقف میشه، هیولایی که در قلب کهکشان خودمون خوابیده. کمربندها رو صفر کنید چون جایی که داریم میریم برگشتی توش نیست. به سمت ساجیتریوس A استار، سیاهچاله مرکزی. بازی با رنگ ها تموم شد. ما داریم میریم به مرکز شهر، به جایی که قلب کهکشان میتپه. میبینید چقدر شلوغ شد؟ اینجا تراکم ستاره ها میلیون ها برابر اطراف زمینه. اگر زمین اینجا بود، شبها آسمون انقدر روشن بود که میتونستید کتاب بخونید. اما این ستاره ها فقط تماشاچی هستن. اونا دوره یه چیزی میچرخن، یه چیزی که دیده نمیشه ولی حکمران کل این کهکشانه. ما داریم به مختصات ساجیتریوس A استار نزدیک میشیم. سیستم هشدار میده که جاذبه داره غیرعادی میشه. آماده اید با رئیس ملاقات کنید؟ و این شما، این همه هیولا، سیاهچاله مرکزی کهکشان راه شیری. شاید بگید این که شبیه دوناته، ولی این دونات 4 میلیون برابر خورشید جرم داره. چیزی که دارید میبینید خود سیاهچاله نیست. سیاهچاله اون دایره سیاه وسطیه که هیچ نوری ازش بیرون نمیاد. اون حلقه های نورانی دورش، اونها گاز و غبارن که دارن با سرعت نور میچرخن و از شدت اصطکاک آتیش گرفتن. حالا یه کار باحال بکنید. سرتون رو آروم بچرخونید و به ستاره های پشت سیاهچاله نگاه کنید. برای این کار باید یا گوشیتون رو بچرخونید یا روی کامپیوتر موس رو بچرخونید. میبینید چه جوری کش میان؟ میبینید چه جوری نورشون کج و کوله میشه؟ به این میگن همگرایی گرانشی. اینجا جاذبه انقدر زیاده که حتی نور هم نمیتونه صاف حرکت کنه. فضا اینجا کج شده. بیایید خطر کنیم، بریم نزدیکتر. جیمز وب نمیتونه از داخل سیاهچاله عکس بگیره. هیچ کس نمیتونه. اما جیمز وب داره ستاره هایی رو بررسی میکنه که خیلی به این لبه نزدیکن. ما الان رسیدیم به افق رویداد. اینجا نقطه بی بازگشته. اگر فقط 1 متر دیگه جلو بریم، دیگه هیچ نیرویی توی کائنات نمیتونه ما رو برگردونه. حتی نور هم نمیتونه فرار کنه. اگه الان پاتون لیز بخوره و بیفتید اون تو، بدنتون مثل رشته‌های اسپاگتی کش میاد. بهش میگن اسپاگتی شدن. شوخی نمی‌کنم، این اسم علمیشه. به اون سیاهی مطلق وسط نگاه کنید. ترسناکه نه؟ این که بدونی اون تو هیچی نیست، یا شاید هم همه چیز اونجاست. یه چیز عجیب ترم اینجا هست، زمان. انیشتین گفت جاذبه زمان رو خم میکنه. اینجا دقیقاً همین جا که ما ایستادیم زمان کندتر از زمین میگذره. شاید برای ما چند دقیقه گذشته باشه ولی روی زمین شاید سالها گذشته باشه. کسایی که دوستشون دارید پیر شدن. حالا اگر بهتون میگفتن میتونید بیاید اینجا و اسرار جهان رو بفهمید، ولی وقتی برمیگردید 100 سال روی زمین گذشته و همه کسایی که میشناسید مردن، این معامله رو قبول میکردید؟ کنجکاوی ارزششو داره؟ آره یا نه؟ بیایید برگردیم. اینجا واقعا جای ما نیست. خیلی سنگین بود، خیلی تاریک بود. فکر کنم به اندازه کافی از هیولاها دیدن کردیم. وقتشه که فضا رو عوض کنیم. از بزرگترین جرم کهکشان بریم سراغ جاهای کوچیک و دنج، جایی که شاید، فقط شاید، یه خونه دوم برای ما باشه. منظومه تراپیست 1، جایی که جیمز وب داره توش دنبال نشونه های حیات میگرده. بریم ببینیم همسایه ها خونن یا نه. خب از اون هیولای ترسناک دور شدیم. نفس راحتی بکشید. ما الان 40 سال نوری از زمین فاصله داریم. توی مقیاس کیهانی
یعنی همین کوچه بغلی. به منظومه تراپیست-1 خوش اومدید. اینجا مثل منظومه شمسی ما نیست که سیاره‌هاش از گاز و یخ باشن. اینجا 7 تا خواهر و برادر داریم. 7 تا سیاره سنگی که همشون تقریباً هم اندازه زمین هستن. جیمز وب عاشق اینجا هم هست. در واقع یکی از مأموریت‌های اصلیش این بود که بیاد اینجا و بو بکشه. آره، درست شنیدید. جیمز وب جو این سیاره‌ها رو بو میکنه تا ببینه بوی حیات میدن یا نه. بیایید روی سیاره 4 یعنی تراپیست-1e فرود بیایم. جایی که دانشمندان بیشترین امید رو بهش دارن. پاهاتون رو بذارید روی زمین. اینجا جاذبه تقریباً مثل زمینه. حس خونه رو میده، اما میخوام به آسمون نگاه کنید. باور کردنی نیست نه؟ اون کره بزرگی که توی آسمون ماه نیست، اون سیاره همسایه است. توی این منظومه سیاره ها انقدر به هم نزدیکن که اگر روی یکیشون وایسید میتونید قاره ها و ابرهای سیاره بغلی رو هم با چشم غیر مسلح ببینید. تصور کنید شبها به جای ماه یه کره زمین دیگه توی آسمونتون طلوع کنه. چه منظره‌ای میشد برای شاعرای تراپیستی. حالا به خورشیدشون نگاه کنید. یه ستاره کوتوله سرخ، خیلی سردتر و کوچیکتر از خورشید ما. برای همین نور اینجا همیشه سرخه، مثل یه غروب ابدی. گیاهان اینجا اگر وجود داشته باشن سبز نیستن، احتمالا سیاه یا قرمز تیره هستن تا بتونن از این نور کم انرژی بگیرن. اما یه راز عجیب دیگه هم هست. این سیاره ها قفل گرانشی شدن. یعنی چی؟ یعنی مثل ماه خودمون همیشه یک سمتشون به سمت ستاره است و سمت دیگه همیشه پشته. اینجا که ما ایستادیم همیشه روزه. اون طرف سیاره همیشه شبه و یخبندان مطلقه. حیات احتمالی باید توی این مرز باریک بین روز و شب زندگی کنه. منطقه گورگومیش. جیمز وب داره الان همین اتمسفری که میبینید رو بررسی میکنه. دنبال چی میگرده؟ متان، دی اکسید کربن، بخار آب و یه چیز خیلی خاص. نشانه‌های صنعتی. بعضی دانشمندا میگن شاید جیمز وب بتونه آلودگی هوای تمدن‌های فضایی رو هم ببینه. فکرشو بکنید، ما دنبال موجودات فضایی میگردیم، شاید اونا هم همین الان با تلسکوپ‌هاشون دارن به زمین نگاه میکنن، میگن هی اون نقطه آبی اکسیژن داره. حالا میخوام قوه تخیلتون رو آزاد کنید. این مهمترین سوال ویدیوه. فرض کنید همین الان جیمز وب اعلام کنه که اینجا حیات پیدا کرده. به نظرتون ساکنین اینجا چه شکلی هن؟ چون زیر نور قرمز زندگی میکنن چشماشون چه رنگیه؟ چون جاذبهشون فرق داره قدشون بلنده یا کوتاه؟ بهترین تئوری هاتون رو کنید. سفر ما داره تمام میشه. ما ماه رو دیدیم، مشتری رو دیدیم، زایشگاه ستاره ها رو دیدیم، سیاهچاله رو دیدیم و حالا هم خونه احتمالی همسایه ها. ولی هنوز یه کار مونده. میخوایم از کل کهکشان خداحافظی کنیم. میخوایم برگردیم به عقب، خیلی خیلی عقب. جایی که کهکشان راه شیری فقط یه ذره غبار میشه. آماده اید برای پایان بزرگ؟ نگاه آخرتون رو به خونه بندازید. ما داریم با سرعتی میریم که حتی نور هم به گرد پامون نمیرسه. خداحافظ زمین، خداحافظ مشتری، خداحافظ تراپیست. اون دیسک زیبای مارپیچی رو میبینید؟ اون کل کهکشان راه شیریه. خونه 100 میلیارد ستاره. تمام چیزایی که توی این مدت دیدیم، تمام تاریخ بشر، جنگ‌ها، عشق‌ها، فقط توی یکی از اون بازوهای کوچیک اتفاق افتاده. از این فاصله دیگه مرز کشورها معلوم نیست، حتی خورشید هم معلوم نیست. فقط یه جزیره نورانی توی اقیانوس تاریکی. حالا بچرخید، پشت به کهکشان کنید و به روبرو نگاه کنید. فکر میکنید اینجا خالیه؟ جیمز به ما نشون داد که خالی وجود نداره. این منظره رو ببینید. هر کدوم از این لکه‌های نوری که میبینید ستاره نیستن. هر کدومشون یک کهکشانن.
یه شهر کامل از ستاره ها. توی هر کدوم از این لکه ها میلیاردها خورشید، میلیاردها سیاره و شاید میلیاردها تمدن وجود داشته باشه که دارن به ما نگاه میکنن. جیمز فقط به اندازه یه دونه شن که بین انگشتاتون بگیرید از آسمون رو نگاه کرد و این همه کهکشان دید. تصورشو بکنید توی کل آسمون دنیا چقدر کهکشان وجود داره. شاید الان حس کنید خیلی کوچیکید، شاید بترسید، ولی بذارید یه چیزی بهتون بگم. شما کوچیک نیستید. شما چشمهای کیهان هستید. ما گرد و غباری هستیم که زنده شده و حالا داره به خودش نگاه میکنه. اگر ما نبودیم، اگر شما نبودید که این ویدیو رو ببینید، این زیبایی ها هیچ معنایی نداشت. ما تنها کسایی هستیم که میتونیم بگیم این جهان زیباست. این فقط شروعش بود. ما هنوز حتی از گروه محلی کهکشان‌ها خارج نشدیم. یعنی اونها رو بررسی نکردیم. هنوز آندرومدا مونده، هنوز ابرهای ماژلانی موندن. اگر از این سفر لذت بردید و میخواید توی قسمت بعدی بریم سراغ کهکشان‌های همسایه یعنی ابرهای ماژلانی، ویدیو رو لایک کنید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. توی کامنت ها برام بنویسید ویدیوی بعد ابرهای ماژلانی. راستی جیمز وب توی اروپا کلی چیز جالب پیدا کرد. میتونید اینجا ببینید.